سلام به دوستان خوب. با هم ببینیم آیا جمنای رایگان بهتره، در واقع هوش مصنوعی گوگل نسخه رایگانش، یا نسخه پولی جمنای که اسمش جمنای ادوانسته و باید برای تهیهش یه مبلغ ماهانه‌ای بپردازیم. من چند تا ویدیو تو اینستاگرام منتشر کردم در مورد کارهای مختلفی که با جمنای میتونیم انجام بدیم و کامنت های زیادی نوشته میشه که من که شنیدم جمنای پولیه یا رایگانه یا این امکانی که میگید رو نداره و مواردی مثل این، و اینجا میخوام تو این ویدیو خیلی واضح توضیح بدم که جریان چیه و با توجه به تجربیاتی که خودم دارم که حدود 3 ماه از جمنای ادوانس هم که پولی هست همزمان دارم استفاده میکنم و همینطور جمنای رایگان، آیا توجیه داره پول بدیم نسخه پولی رو بخریم یا نه؟ اول توضیح بدم بهتون که نسخه رایگان جمنای از لحاظ کارکرد، از لحاظ کارهایی مثل ترجمه، تولید محتوا و موارد دیگه تو اغلب حوزه‌ها عالی و بی‌نظیره و نیازی نیست که ما نسخه ادوانس یا پولی رو تهیه کنیم با این طرز فکرهای اشتباهی که خیلی ها میپرسن. مثلا فکر میکنیم اگر از جمنای ادوانس استفاده کنیم مقاله‌ای که تولید میشه خیلی خاص‌تر یا با کیفیت‌تر خواهد بود، یا ترجمه‌ای که انجام میدیم خیلی دقیق‌تر و بهتر خواهد بود. واقعیت اینه این موضوع به حوزه فعالیت شما بستگی داره. اگر حوزه فعالیت شما یک حوزه عمومی هست مثل علوم انسانی، مثل موارد مهندسی رایج، مثل کسب و کار، مدیریت و هر چیزی تو این حوزه ها، تفاوت چندانی در جمنای رایگان و نسخه پولی وجود نداره. در واقع اینطور نیست که در جمنای رایگان ترجمه ها با کیفیت پایینتری انجام بشه و در جمنای ادوانس با کیفیت بالاتری انجام بشه. لزوما اینطور نیست. ولی موضوعی که وجود داره، جمنای ادوانس یا پولی به یک دیتا ست و داده های خیلی بیشتری دسترسی داره. اینه که در متنای خیلی پیچیده، مواردی مثل متنای پزشکی که دقت کار برامون خیلی مهمه، موارد حقوقی و مواردی مثل این، بهتر عمل میکنه. نسخه پولی بهتر عمل میکنه. و یه چیزی هم من خیلی سعی کردم برای این ویدیو یک مقایسه‌ای داشته باشم از 2 تا ترجمه که توسط جمنای رایگان و ادوانس انجام شده و ببینیم چه تفاوتی با هم میکنه. ولی به این نتیجه رسیدم که این تست عملاً امکان پذیر نیست. دلیلش چی است؟ دلیلش اینه که چون این هوش مصنوعیه، شما وقتی یه متنی رو میدید ترجمه کنه مثلا با جمنای رایگان، یه بار دیگه وقتی میخواید همون متن ترجمه بشه، خود جمنای رایگان کاملا با ادبیات متفاوتی ترجمه میکنه. پس خروجی جمنای رایگان و ادوانس همیشه یکسان نیست که ما بتونیم کنار هم بذاریم و ببینیم کدوم بهتره. شاید با همون جمنای رایگان چند تا تلاش کنیم بتونیم یه نسخه خوبی به دست بیاریم و با جمنای ادوانس حتی شاید نتونیم اون نسخه خوب رو به دست بیاریم. اینه که نمیشه مقایسه کرد چون خروجی ها دقیقاً یکسان نیست و نمیشه گفت کدوم لزوما بهتره. ولی خود سایت گوگل توضیح داده که در موارد تخصصی جمنای ادوانس بهتر عمل میکنه. حالا بریم سراغ این که آیا به نظر من که حالا 3 ماه کار میکنم ارزش داره جمنای ادوانس رو بخریم یا نه. اول ببینیم اصلا چطور میشه یک نسخه ادوانس یا پیشرفته جمنای خرید. اول بهتون بگم که در هیچ جایی همچین گزینه‌ای وجود نداره که ما جمنایمون رو آپگرید کنیم به نسخه ادوانس و پولی. پس راهش چیه؟ ما باید یکی از سرویس های گوگل رو بخریم که کلی امکانات به ما میده و یکی از اون امکانات هم اینه که نسخه هوش مصنوعی جمنای رو تبدیل به ادوانس میکنه. حالا بریم رو لپتاپ من ببینیم. اول بهتره بریم این قسمت. یک امکانی وجود داره به اسم گوگل وان. این برای افرادیه که خودشون به تنهایی میخوان از امکانات پولی گوگل بهتر استفاده کنن. در مقابلش یک عبارت دیگه ای داریم به اسم گوگل ورکسپیس که وقتی برای تیمتون بخواید چند نفره این خدمات رو بخرید، خب مبلغ بیشتری باید بپردازید. اون گزینه هم وجود داره. ولی اگر بخواید جمنایتون رو به نسخه ادوانس تبدیل کنید، لازمه یک نسخه پولی گوگل وان رو بخرید. حالا اینجا بیایم پایین‌تر ببینید نسخه های مختلفی وجود داره از این گوگل وان که فعلا فقط در لحظه‌ای که با شما صحبت کنم روی این پلن خاص کلمه AI اضافه شده و اسم پلن AI پریمیومه
که ماهی هم، حالا من چون اکانت جیمیلی که دارم با یک کشور اروپاییه، در واقع پلی استور هم با یک کشور اروپایی ثبت شده، اینجا نشون میده که ماهانه حدود 22 یورو میشه اگر بخوایم AI پریمیوم رو بخریم. و اینجا نوشته که 2 ماه رایگانه و بعد پول گرفته میشه. پس ما در تئوری میتونیم 2 ماه به صورت رایگان از جمنای ادوانسد استفاده کنیم، ولی برای ثبت نام رایگان این 2 ماه نیاز به هویت واقعی، یک کشوری که آدرس واقعی داشته باشیم و همینطور مشخصات کارت بانکی واقعی هست. در واقع ما اگر یک ویزا کارت مجازی مثلا $2 بخریم، من یک بار تست کردم و اجازه نداد که این ثبت نام انجام بشه و سعی و خطای زیادی هم نکردم. شاید بتونیم این کار انجام بدیم که 2 ماه رایگان رو استفاده کنیم و شاید هم نتونیم. و در نهایت من نمیخواستم از ویزا کارت و مشخصات اصلی بانکیم استفاده کنم، ولی مجبور شدم از همون استفاده کنم و تصمیم گرفته بودم که وقتی 2 ماه تموم شد حتما کنسل کنم، ولی انقدر خوب بود که کنسل نکردم و ادامه دادم و هر ماه هم یک مبلغ همون 22 یورو کم میشه. حالا میخوام اینو توضیح بدم. اگر شما گوگل وان رو اکانتش رو بخرید که به صورت ماهانه است و همین بریم با سراغ لپتاپ، همین نسخه AI پریمیوم رو بخرید، چه امکاناتی به شما داده میشه؟ یکی از امکانات اینه که تو همین صفحه‌ای که میرید gemini.google.com میبینید این نسخه ادوانسدش برای شما فعال شده. این نسخه معمولی جمنای که افراد به صورت رایگان فقط با یک اکانت جیمیل اگه لاگین کنن میتونن استفاده کنن و این نسخه ادوانسدش هست که یک نکته ذوق زده کننده ای داره که الان بهتون توضیح خواهم داد. پس یکی از مزایای گوگل وان AI پریمیوم که ماهی 22 یورو در این لحظه است، بعداً شاید عوض بشه، جمنایتون ادوانس میشه. امکانات دیگری که در اختیارتون قرار داده میشه اینجا نوشته گوگل درایوتون حجمش میشه 2 ترابایت و البته خیلی هم بهتر ذوق زده نشیم و تا دیدیم 2 ترابایت فضا داریم به جای 15 گیگ کلی فایل توش آپلود کنیم. چرا؟ چون به محض این که شما این اشتراک رو متوقف کنید یا تمدید نکنید، اون فضا برمیگرده به 15 گیگ و یک زمان خیلی کوتاه، نمیدونم چقدر، در حد چند روز به شما فرصت میده هر چی از پاک کنید، وگرنه به صورت خودکار کل اطلاعات از بین خواهد رفت. و یه نکته دیگه، فعلا این نسخه AI پریمیوم برخلاف همه نسخه های گوگل وان به صورت سالانه فروخته نمیشه. در واقع نمیدونیم گوگل چه ایده ای داره، شاید میخواد گرونتر کنه، شاید میخواد این نسخه ادوانسد جمنای رو در یه سرویس های دیگه ای بده. پس من نتونستم که مثلا یک اکانت 1 ساله بخرم که خیالم راحت باشه حداقل تا 1 سال گوگل درایو من 2 ترابایت و هر فایلی میخوام کپی کنم، در پایان 1 سال حالا تصمیم بگیرم اینا باشه یا پاک بشه. پس فعلا تنها گزینه اینه که به صورت ماهانه این سرویس رو تمدید کنیم. پس فعلا دیدیم اگر نسخه AI پریمیوم گوگل وان رو بخریم، جمنای تبدیل به ادوانسد میشه، گوگل درایومون تبدیل به 2 ترابایت میشه نسبت به 15 گیگ. خب خیلی رشد بزرگه. و یک اتفاق سوم خیلی خوب و شیرینی هم میفته اگر مثل من مدرسید یا حداقل کلاس ها و جلسات آنلاین زیادی دارید و اونم امکاناتیه که توی گوگل میت اضافه میشه. بریم تو لپتاپ با هم ببینیم. گوگل میت ابزاریه برای برگزاری سمینارها و کنفرانس های رایگان چند نفره که فعلا به صورت رایگان اجازه میده استفاده کنید تا 1 ساعت، یعنی جلسه نمیتونه بیشتر از 1 ساعت باشه و تا 100 نفر میتونن به صورت همزمان با وبکم وارد بشن. البته یک نکته ظریفی وجود داره که خیلی ها نمیدونن، فعلا برای ایران این محدودیت وجود نداره، یعنی حواستون باشه VPN خاموش باشه و با IP واقعی ایران یک جلسه گوگل میت رو شروع کنید، میتونه طولانی‌تر از 1 ساعت باشه و محدودیتی روی این موضوع وجود نداره. ولی برای همه کشورهایی که امکان پرداخت ارزی دارن مثل اروپا و آمریکا این محدودیت 1 ساعت هست که با خرید همین اکانت AI پریمیوم گوگل وان اون محدودیت برداشته میشه. حالا ما از ایرانیم و میخوایم جلسات داخلی داشته باشیم با تیممون، مثلا من مشاوره میدم و موارد دیگه، این اکانت پریمیومی که خریدم چه کمکی به گوگل میت میکنه. برگردیم روی لپتاپ ببینیم. اینجا نوشته you now have access to premium Google Meet features including longer group calls. خب این که
اگر از ایران کانکت میشیم کلا حل، برای ما اذیتی حساب نمیشه. ولی این عالیه. رکوردینگ یعنی در محیط گوگل میت یک دکمه رکورد اضافه میشه که میتونیم جلساتمون رو روی کلاود گوگل رکورد کنیم و در گوگل درایو فیلمش رو به صورت خیلی با کیفیت قابل قبولی دریافت کنیم. امکان نویز کنسلیشن اضافه شده که صدای ما رو حذف نویز میکنه و بعد میفرسته. و یک امکان فوق العاده ای که حالا شاید فعلا کاربرد خاصی براش پیدا نکرده باشیم، لایو استریمینگ. یعنی چی؟ یعنی شما میتونید در گوگل میت، چون محدودیت تعداد دارید، مثلا با همین اکانتی که ما داریم تا 100 نفر میتونن لایو بشن و الان من میخوام یک برنامه 1000 نفره برگزار کنم، تو گوگل میت هم یک گزینه اضافه شده به اسم استریمینگ که میتونم به صورت همزمان خروجی گوگل میت رو در کانال یوتیوب هم منتشر کنم و به صورت بی نهایت تا صدها هزار نفر به کانال یوتیوب من مراجعه کنن و خروجی در واقع کل این جلسه رو ببینند. البته مسلما یک امکاناتی براشون غیر فعال مثل چت کردن که تو گوگل میت وجود داره، ولی اینم ایده خیلی خوبیه که میتونیم استفاده کنیم برای برگزاری جلسات خیلی بزرگ. البته که میدونیم دسترسی به یوتیوب هم نیاز به وی پی ان داره و برای همه به راحتی میسر نیست. پس در واقع شما با خرید یک اکانت گوگل وان پریمیوم که ماهی 22 یورو میدید، نه تنها نسخه حرفه‌ای هوش مصنوعی رو استفاده میکنید، بلکه میتونید کلی امکانات در گوگل میت و گوگل درایو و حتی امکان بکاپ اتوماتیک و مواردی که دیگه اینجا توضیح ندادم رو استفاده کنید. و حالا میخوایم برسیم به یک آپدیت بزرگ جمنای ادوانس که چند روز پیش اتفاق افتاده و همین موضوع به تنهایی توجیه میکنه که اگر ما تولید کننده حرفه‌ای محتوا هستیم، زیاد سر و کار داریم با تولید محتوا، یا مدرس هستیم و مشاور و هر کاری که به تولید محتوا مربوطه، میارزه که نسخه جمنای ادوانس رو استفاده کنیم. بریم این امکان شیرین رو با هم ببینیم. تو این محیط توی نسخه ادوانس یه دکمه ساده اضافه شده. البته بگم که نسخه در واقع هوش مصنوعی هم به 1.5 پرو ارتقا پیدا کرده که این امکانات اضافه شده، اد فایلز، و شما میتونید به همه فایل های گوگل درایوتون دسترسی داشته باشید، میتونید فایلی رو آپلود کنید و میتونید یک عکسی رو آپلود کنید که این امکان تو نسخه رایگان هم بود و همیشه میتونستیم استفاده کنیم. الان بیایید با هم تست کنیم و یک فایلی رو آپلود کنیم ببینیم چه کارهایی میتونیم انجام بدیم. من اینجا یک PDF رو آپلود میکنم که در واقع خلاصه یک کتاب هست به اسم Time Management Inside Out و میخوام نشون بدم میتونیم روی فایل های با حجم زیاد هم کارهای بسیار عجیبی قرار بدیم. تو این آپدیت جدید که در واقع نسخه هوش مصنوعی تبدیل به 1.5 پرو شده و اسامی هم یکم گیج کننده است، نسخه هوش مصنوعی 1.5 پرو که این نسخه پرو در جمنای ادوانس موجوده. اگر اون اکانت رو بخرید میتونید اینو استفاده کنید. میتونید تا 1 میلیون توکن همزمان استفاده کنید. حالا به چه معنی؟ زبان سادهش اینه که تا یک ای بوک یا متنی با حجم 1500 صفحه، متن انگلیسی تقریبا در ابعاد یک کتاب معقول، میتونه اینو دریافت کنه هوش مصنوعی و تحلیل کنه و هر خروجی که میخواید بده. و این امکان فوق العاده است. از چند روز پیش امکان آپلود کردن اکسل هم اضافه شده. یک فایل اکسل خیلی بزرگ شامل داده‌های زیاد رو آپلود میکنید و ازش میخواید تحلیل کنه و هر نوع اطلاعات و خروجی که دوست دارید رو به شما در قالب متن به شما بده. این امکان بسیار فوق‌العاده‌ایه. الان بریم اینجا ببینیم این ای بوک آپلود شد. اینجا می‌نویسم لطفاً این فایل را با دقت ترجمه کن. شاید اشتباه کنه و تشخیص نده به فارسی، پس بهتره اینجا بنویسم به فارسی. من این تستا رو انجام دادم، گاهی عربی ترجمه میکنه گاهی زبانهای دیگه. این امکان فوق‌العاده است که ما میتونیم یک ای بوک، یک فایل، یک داکیومنت ورد بدیم و مثلا ترجمه کنه. البته خیلی هم ذوق زده نشیم، فکر نکنیم الان یه دکمه میزنیم کل این کتاب رو برای ما ترجمه میکنه، قسمت قسمت ترجمه میکنه و به یه جایی میرسه که متوقف میشه و باید باز بگیم ادامه متن رو ترجمه کن. ولی خب کارمون خیلی راحت تر میشه. و تا این ترجمه میشه بذارید یک سوال مهم رو جواب بدم. دوستان پرسیده بودند اگر ما اکانت پولی بخریم آیا
خروجی که تولید میکنه برای ما طولانی‌تر میشه. مثلا میتونیم 10 صفحه متن بدیم یه دفعه 10 صفحه خروجی بده، نه، این امکان وجود نداره و خروجی باز با محدودیت همراه هست. به یه جایی میرسه که باز باید یه پرامپتی بنویسیم که مثلا ادامه متن رو ترجمه کن، بله، یا ترجمه ادامه متن رو انجام بده یا عبارتی مثل این. الان برگردیم ببینیم چطور پیش میره. میبینیم که ترجمه به صورت بسیار عالی از یک PDF انجام میشه و دقت ترجمه چون نسخه ادوانسد بسیار بالاست، ولی تاکید کردم اینا یکم بزرگتر کنیم، نسخه غیر ادوانسد هم ترجمهش تو حوزه های عمومی بسیار عالیه. تا یه جایی رفته، اینجا کافیه بنویسیم ادامه متن را ترجمه کن. خب دیگه چه کارهای جالبی با این نسخه پولی جمنای میتونیم انجام بدیم؟ یکی از کارهایی که من خیلی دوست دارم و انجام میدم اینه که یک کتابی امروز در دنیا چاپ شده، میخرم اون کتاب رو به صورت PDF یا هر فرمتی، البته باید یا ورد باشه یا PDF که بتونیم استفاده کنیم، در جمنای ادوانسد آپلود میکنم، میگم خلاصه ای از این کتاب رو تهیه کن، یک خلاصه انگلیسی با کیفیتی از اون کتاب تهیه میشه. در گام بعد میگم این رو ترجمه کن به فارسی، خلاصه فارسی کتاب، و در گام بعدی میگم از اون یک پست وبلاگی با کیفیت درست کن. خودش یک مقاله با کیفیتی تولید میکنه که میگه مثلا نویسنده در این کتاب به این نکات اشاره کرده و خیلی جذابه. و برسیم به پایان این ویدیو. آیا توصیه میشه که از نسخه پولی جمنای استفاده کنیم؟ اگر کارتون به صورت حرفه‌ای تولید محتواست، من شخصا حتما توصیه میکنم این کار رو انجام بدید، چون وقتی یه پکیج میخرید فقط این نیست که اکانتتون ادوانس میشه جمنای، فضای هارد گوگل درایوتون بیشتر میشه، امکانات گوگل میتتون بیشتر میشه و همینطور فوق‌العاده ترین امکان اینه که میتونید فایل آپلود کنید. حالا البته امیدواریم به زودی این امکان در نسخه رایگان هم اضافه بشه و ادوانس یه مرحله امکانات پیشرفته تری اضافه کنه، ولی تا اون موقع توجه کنید که با یک اکانت ماهانه که یک بخشش جمنای ادوانسده میتونید محتوایی تولید کنید که 4-5 نفر قوی تو ترجمه و تولید محتوا اگر در تیمتون بودن و هر کدوم یک حقوق وزارتکار هم میگرفتن، با هم نمیتونستن رقابت کنن با این ابزار فوق‌العاده. البته که همین ابزار هم نیاز به افراد متخصصی داره که نظارت کنن و تایید کنن محتوای تولید شده درسته یا نه. امیدوارم از این ویدیو هم لذت برده باشید. اگر از ویدیوهای ما لذت میبرید حتما کانال یوتیوب ما رو پیگیری کنید، سابسکرایب کنید و همینطور این زنگوله رو روشن کنید که ویدیوهای جدید به شما اطلاع رسانی بشه. با لایک ها و کامنت هاتون هم به ما انگیزه میدید که محتوای مفید و به درد بخور بیشتری تولید کنیم. موفق باشید.